رسیدیم به کشوری که به خاطر طبیعت محشرش یکی از محبوب ترین کشورهای دنیاست و همچنین هم گرون ترین کشور دنیاست، کشور سوئیس. زیباترین قبرستونیه که تو کل دنیا وجود داره. آخه منظره رو ببین، کنار آبشار، دور تا دورش هم کوه‌ها و صخره‌های زیبای کشور سوئیس. دلیل اینکه به اینجا میگن بام اروپا اینه که بین خیلی از جوونا معروفه که میان اینجا کامل لخت مادرزاد میشن. شده فلسفه وجود کشور سوئیس و به خاطر همینم دیگه هیچ وقت اون قسمت‌های فرانسوی و آلمانی و اینا نرفتن. من حسین هستم. من نیکا. از کانال پرشین اکسپلوررز. اول از همه اومدیم قسمت فرانسوی زبان کشور سوئیس رو ببینیم. از شهر ژنو شروع میکنیم، بعدش میریم مونترو و دهکده کوه آلپ و بعد ادامه میدیم به قسمت‌های آلمانی سوئیس و طبیعت فوق‌العاده زیباش. با ما توی این مسیر همراه باشید. بزن بریم. ژنو بزرگترین شهر فرانسوی زبان کشور سوئیسه و چند تا ویژگی خیلی جالب داره. اولش اینه که این فواره که پشت سر من می‌بینید بلندترین فواره کل دنیاست. ویژگی دیگه این که اینجا پایگاه اصلی هلال احمر قرار داره و حتی میتونی بریم موزه هلال احمر رو ببینی. کنارش هم یکی از 4 تا پایگاه اصلی سازمان ملله، یعنی در کنار نیویورک، وین و نایروبی کنیا. اینجا یکی از 4 تا پایگاه اصلی سازمان ملل رو داره و همچنین این دریاچه ژنو هم که خب فوق العاده دریاچه زیباییه، هم به خاطر این فواره هم به خاطر اینکه کوههای آلپ رو میتونی از پشت دریاچه تماشا کنی. اینجا اون ساختمونه بالاش بزرگ نوشته جهان و کنارش اینجا ساعت گلی معروف ژنو. واقعا هم درست کار میکنه. الان 11:30 صبح و دیگه چون سوئیس خیلی معروفه به ساعتاش، اینجا رو به شکل گل درست کردن و که در حال کار کردن. آقا اینا چه اهل حالین، اومدن دارن اینجا زومبا میکنن. به به. خانم جویر شدی داریم ازش ویدیو میگیریم دیگه. از خود بیخوده. الان نیکا شد ساعت سوئیسی. زنه دور شد. پرچمایی که اینجا می‌بینید در کنار کلی از پرچمای خود سوئیس، پرچم ایالت ژنو، ایالت فرانسوی زبانشون. و رسیدیم به کلیسا. اینجا اسمش هست کلیسای سنت پیر. سنت پیر. آره چه کلیسای قشنگی هم هست. صداشو توی راه داشتیم میشنیدیم. آره کلیسای پیچ در پیچیه. نگاه کن 3 تا طرح مختلف رو چسبوندن به هم. هر کدوم از اینا میتونست برای خودش یه کلیسای جدا باشه. آره.
مشغول قدم زنی بودین، دو تا از دوستای خوبمون که از همراه پیجمون بودن هم دیگه ما رو دیدن شناختم و داشتیم صحبت می‌کردیم که حتی همسفر بشیم، یعنی برنامه‌مون رو یه جوری تغییر بدیم که توی سوئیس بتونیم با هم همسفر بشیم. بچه‌ها از دبی اومدن، خودتون رو معرفی کنید. سلام، من نفیسم، ایشونم علیرضا. امیدوارم بتونیم با هم دیگه سفر خوبی داشته باشیم. آره خیلی خوشحال میشیم. الان همینجوری داشتیم برنامه‌مون با هم مقایسه می‌کنیم، حداقل یه روز از زوریخ رو میدونیم با هم هستیم، همزمان با هم دیگه هماهنگ می‌کنیم. ما اینجوری برنامه میذاریم، یعنی ایرانی‌ها رو می‌بینیم ای خوش مشربن دیگه پا میشیم. آره ببینین اینجا ما دوباره برگشتیم و این زندانی که دورش، گیتی که دورش درست کردن و بالاخره برداشتن و میتونیم راحت باش عکس بگیریم. چی بود اون موقع نرده کشیده بودن دورش؟ آره میترسیدن شب تا صبح یکی بیاد بدزده اغلبه رو. رسیدیم به ساختمون سازمان ملل، روبروش هم درست روبروش ساختمون صلیب سرخه. کمیته مشترک صلیب سرخ و هلال احمر هم پایگاه اصلیش همینجاست و کنارش هم موزه صلیب سرخ و هلال احمره و توش یاد میگیریم که چجوری صلیب سرخ شکل گرفت، هدفش چیه، چه کارایی کردن تا الان، هلال احمر چجوری شکل گرفت، چجوری ادغام شدن و غیره. از در اصلی ساختمان سازمان ملل که پرچم تمام کشورهای دنیا رو داخلش نصب کردن. پیاده‌روی خوشگلی درست کردم وسط آب. بیاین بریم از اینجا بریم. بریم. آره گذر خوشگل. نگاه کنید دقیقاً این نقطه سطح آب از سطح زمینی که ما داریم روش راه میریم بالاتره. من فکر کنم موسی اینجا دقیقاً همین نقطه این عصاشو زده و تونسته از وسط آب شکاف ایجاد کنه، پل ایجاد کنه و رد شه. البته اون رود نیل بوده ولی خب اوکی میپذیریم. شبیه به همین همونجا اتفاق افتاده. حالا همینجا یه خلاصه مختصر از تاریخ سوئیس بهتون بگم که ببینین چرا اینجوریه که سه بخش فرانسوی، ایتالیایی، آلمانی با همدیگه شدن یک کشور. قضیهش برمیگرده به قرن 13. این هابسبورگ‌ها یه خانواده سلطنتی بودن که یه مدت خیلی زیادی بخش عمده اروپا تحت سلطه اینا بوده. یعنی انقدر دیگه این خانواده قدرتمند شده بوده که حتی شعبه داشته، مثلا شعبه اسپانیایی، شعبه اتریشی، شعبه نمیدونم فلان، و این خانواده و شاخه‌های مختلفش کل اروپا رو در دست داشتن. حالا این قسمتی که الان امروز شده سوئیس، هم ناحیه فرانسوی زبان، هم آلمانی زبان، هم ایتالیایی، اینا همه میان با هم دیگه میگن که آقا ما نمیخوایم تحت سلطه هابسبورگ‌ها باشیم. میگن بیا با هم ما همه جدا کنیم خودمون و حسابمون رو، با هم دیگه متحد شیم که قدرتمون بیشتر باشه و بتونیم مقاومت کنیم علیه سلطه اینا. و از طرفی هم اینجا به خاطر اینکه وسط کوههای آلپه خیلی دسترسی خوبی برای لشکرکشی نداشته، به خاطر همین وقتی اینا میان خودشونو جدا میکنن دیگه طوری نبوده که مثلا امپراتوری‌های قدرتمند اروپا بعداً بتونن بیان و اینا رو بگیرن. واسه همین اینا با موفقیت حساب خودشونو جدا میکنن
و دیگه از اون موقع تا به امروز این قضیه باقی میمونه و از همون موقع برای خودشون یه دونه قانون میذارن، میگن که آقا ما همیشه خنثاییم، تو تمام جنگا خنثاییم، خودمون رو درگیر کشمکش قدرت‌های بزرگ اروپایی نمی‌کنیم و خودشون رو از تمام جنگا تونستن جدا نگه دارن. تو جنگ جهانی اول و دوم شرکت نکردن. سیستمش اینه که آقا ما با همه در صلحیم، کسی هم کاری به کار ما نداشته باشه و این شده فلسفه وجود کشور سوئیس و به خاطر همینم دیگه هیچ وقت اون قسمت‌های فرانسوی و آلمانی و اینا نرفتن برگردن به کشورشون، چون مردمشون نمیخوان، شرایطی که دارن و دوست دارن و کشور فوق‌العاده پیشرفته و از نظر اقتصادی قدرتمندیه. دوباره برگشتیم ترمینال. رسیدیم به شهر مونترو یا به تلفظ خودشون مونترو. بریم که این شهر نقلی کوچولو موچولوی بامزه رو کشفش کنیم. نیکا ببین اینجا چقدر شبیه آندوراست. آندورا بوده میگفتیم اینجا چقدر شبیه سوئیسه، حالا اومدیم سوئیس میگیم چقدر شبیه آندوراست. رسیدیم به یه آبشار زیبا. واو عجب آبشاریه. واو ببین اینجا چه خبره، عجب منظره ایه. کوههای آلپو ببین چه درختان، خیلی خوشگله. نه ادامه آبشاره. رسیدیم به هتلمون، هتل تراللا. شهر مونترو یکی از چیزایی که خیلی براش معروفه فستیوال جازشه. هر سال از 5 جولای تا 20 جولایه و ما 21 جولای رسیدیم اینجا و اصلا هم اطلاع نداشتیم از این فستیوال. الان آقا دقیقاً سنش بوده و الان امروز دیگه دارن جمع میکنن همه چی، یعنی ما دیگه به جمع کردنش رسیدیم. جالبه اینجا انقدر به جاز معروفه که خیلی از خواننده‌های معروف جاز آهنگای معروفشون رو اولین بار اینجا اجرا کردن. یه چیزی که خیلی جالبه اینه که خواننده معروف کوین فردی مرکوری که اسم اصلیش فرخ بولسارا هستش و توی تانزانیا هم به دنیا اومده، اینجا 6 تا از آلبوماشو خونده، تو همین استودیو ثبت کرده. حالا میریم استودیوشو ببینیم. فرخ بولسارا هم که توی ولاگ تانزانیا راجع بهش صحبت کرده بودیم، اصالتاً از پارسیا یعنی ایرانی تبارای هند بوده که با خانواده مهاجرت کرده بودن به زنگبار، زنگبار تانزانیا و بعد میشه یکی از معروفترین خواننده های تاریخ. و ما خونش رو رفتیم توی تانزانیا دیدیم که میتونید توی ولاگ تانزانیامون ببینید. حالا بریم استودیویی که توی این شهر فیلم برداری میکرده رو ببینیم. اینجا میتونیم وارد شیم و این تجربه استودیو رو داشته باشیم.
نامه ها رو کمرش میگیره. پس اینجا واقعا استودیوش بوده، الان هم که تبدیل شده به موزه. We are the champions. We are the champions. این قسمت قشنگ دستگاهایی که باهاش کار میکرده رو گذاشته. ببینید اینجا دقیقا نوتاشه، چند تا از نوتاشو گذاشته، شعرهایی که مینوشته. حالا میخوایم توی همین استودیو تجربه بکنیم و با صداهای درام و بیس و پیانو و اینا شیپ بازی بکنیم مثل استادیوم دقیقا کاری که تیمش انجام میداد، برای اینکه آهنگی که داره الان پخش میشه رو ببینیم چجوری میتونیم درست کنیم مدل دلخواهمون. جالب دیگه راجع به این شهر مونتو اینه که کلی درختای نخل هم داره. یعنی توی کشور سوئیس که اکثر جاهاش زمستونای وحشتناک سردی داره، اینجا زمستونای به نسبت معتدلی داره و به خاطر همینه که درختای نخل اینجا میتونن رشد کنن. کوکو هلو هلو. چقدر گلاش خوشگله. عجب غروبیه. رسیدیم به مجسمه فرخ. و آقا فرخ با چه ابهتی وایساده اونجا، قدی علم کرده. نگاه همینجوری که تو این خط ساحلی داریم رد میشیم، هی استیج‌های مختلف این جاز فستیوال رو میبینیم. بعد این طرفش کلی از این غرفه هاست که احتمالاً چیز میز میفروختن و خوراکی میفروختن به حاضرین برنامه. کل خط ساحلی رو همینجوری گرفته بوده این جاز فستیوال. که شما میدونید اشتباه ما رو نکنید. هر وقت خواستیم بیاین تو این شهر زیبا، بهترین زمانش 5 تا 20 جولایه و اون موقع بیاین میتونید تمام این فستیوال رو هم ببینید. حالا تاریخ دقیقش هم چک کنین. امسال 5 تا 20 جولای بوده، ممکنه سال دیگه مثلا 4 تا 19 باشه، چه میدونم، ولی چک کنین، سعی کنین توی تاریخ جاز فستیوال بیاین. تهمونده های فستیوال بس که هنوز هست. این مهمونی که دیدین یه جورایی افتر پارتی همون جاز فستیوال است. یه سری از کسایی که با هم اومدن شرکت کنن یه مهمونی خصوصی هم گرفته بودن، همه با هم فردای تموم شدن فستیوال بزنن و برقصن. صبح روز بعد از شهر مونترو با قطار رفتیم سمت دهکده روسینیر، جایی که دهکده توی کارتون بچه‌های کوه آلپ رو دقیقاً از روش ساختن. خوش آمدید، خوش آمدید. الان رسیدیم به دهکده بچه‌های کوه آلپ. امروز من شخصیت آنت هستم، میخوام برم دهکده کوچیک هم نشونتون بدم.
جولیت وایسا ببینم. آنیت من معذرت میخوام، اصلا فکر نمی‌کردم سوسمار بیاد طرف تو. جدی میگم. واو، این همون دریاچه‌ایه که تو کارتونه میرن بغلش. چه باحاله، دقیقا همون شکلی هم هست. آره، در مدرسهش قفله. برای تعطیلات بستن رفتن خونه. ما تلاشمونو کردیم از که داخل کلاساش فیلم بگیریم و نشد. این چوب این دوربینه رو تا دادیم بالا. متاسفانه هر کاری کردیم نتونستیم از داخل این پنجره فیلم بگیریم. در انگلستان احداث شد و خیلی زود در بقیه کشورهای دنیا هم مورد استفاده قرار گرفت. شروع کنید. پیشنهاد میکنم ولاگ کامل دهکده بچهای کوه آلپ رو توی کانالمون ببینید، چون به نظر خودم یکی از جذابترین ویدیوهامونه. علاوه بر روستینیر به چند تا دهکده زیبای سوئیسی دیگه تو همین منطقه سر زدیم که یکی از محلیای اونجا که اتفاقی باهاش آشنا شدیم ما رو برد و کلی اطلاعات خوب بهمون داد. از جمله دهکده سانن که معروفه برای فیلمای بالیوودی، دهکده چارلی چاپلین و محل زندگیش، و دهکده گشتاد که دهکده پولدارای این منطقه است و یه مدرسه خصوصی داره به اسم روزه که خیلی از افراد سرشناس مثل محمد رضا شاه اونجا تحصیل کردن. تمام این مناطق رو توی ولاگ کامل این منطقه نشون دادیم. در نهایت اسب برگشتیم به شهر مونترو که بریم سمت مقصد بعدی. اولالا قطار بعدی نشستیم، داریم میریم سمت شهر زرمت. اینم نیکا، سوکامون و لپتاپ من که یکم کار مونده بود هنوز از هفته پیش که همینجا گفتم تو قطار بشینم انجام بدم بفرستم بره. این 2 هفته آخر سفر رو مرخصی گرفتم دیگه، یه مقدار کار چون مونده بود و قول داده بودم تحویل بدم، مجبور بودم یه 2-3 ساعت کار کنم اینا رو تحویل بدم. 1 ساعت دیشب کار کردم، 1 ساعت 2 ساعت هم الان تو قطار تا تمام شه به خلاصه مرخصی‌ها و تعطیلات شروع بشه واسه بقیه سفر. شهر زرمت جاییه که میگن اگه میخوای حال و هوای اصیل سوئیسی رو تجربه کنی حتما باید اینجا رو هم ببینی و توی این ولاگ با ما همراه باشید تا این حس و حال رو تجربه کنید. اگه هم میخواین با صورت زنده با ما همسفر باشید میتونید پیج اینستاگراممون رو دنبال بکنید و اونجا استوریا رو ببینید. بریم زرمت رو با هم ببینید. ببینید این شهر تنها وسیله نقلیه‌ای که داره از این تاکسی‌های این شکلیه. البته میگن اسبم داره ولی هنوز ندیدیم. اینجا ماشین شخصی نمیتونه بیاد، حتی نزدیکش هم نمیتونه بشه. کسی که میخواد تو سوئیس رانندگی کنه باید پایین پارک کنه با قطار بیاد بالا. اینم جز جاذبه هاشه که وسیله نقلیه شخصی نداره، ولی خب یکم رسیدن رو بهش محدودتر میکنه. ساعت رولکس هم که اینجا دارین میبینین به خاطر اینه که ساعت رولکس ساعت سوئیسیه. ساعت 9:00 شب در ضمن. مثل اینکه تو همه دهکده هاشون یه دونه از این برجای ساعت دارن. ما تو هر کدومش رفتیم از اینا بوده. آره همش هم شبیه هم زدن. حالا رسیدیم به اقامتگاهمون توی زرمت و این دفعه ما برای همین 2 تا تخت و برای یه شب $140 دادیم و حتی نکردن رو تختی‌ها رو عوض کنن، رو تختی‌ها رو گذاشتن دم در، میگن هر کی بیاد یه پکیج رو برداره بیاره تو. اوج گرونی سوئیس رو دیگه آدم اینجا حس میکنه ها. یعنی ما با $140 فکر کن مثلا تو کشورهای آسیایی 3 تا اتاق
5 ستاره میتونستیم بگیریم. خیلی ها سفر اروپایی رو از طریق هاستل میرن، به خصوص تو سوئیس که قیمت‌ها بالاست. گفتیم ما هم جزء همون جمعی باشیم که اینو تجربه میکنن. رسیدیم به این قبرستون زیبا، یکی از زیباترین قبرستون‌های دنیا. اسم این قبرستان زیبا قبرستان کوهنوردانه. کلی از کوهنوردان معروف دنیا اینجا خاک شدن. همچنین کسایی که برای اولین بار کوه معروف مترهورن رو فتح کردن هم اینجا خاک شدن که خیلی نزدیک به شهر زرمته و الان می‌خوایم بریم ببینیمش. رسیدیم به ایستگاه تلکابین که بریم بالا برای عکس برداری شده ترین کوه سوئیس یا حتی دنیا. اینجا قشنگ منظره 360 درجه داریم از تلکابینه. اومدیم بلندترین ایستگاه تلکابین کل اروپا. از اینجا میتونید قله اصلی اینجا به نام بهش میگن مترهورن. آقا این جنگولک بازی ها رو هم اینجا داره، پس رو بلیتمون بود اینا. آره اینو که دیدم دیگه به نظرم حلال شد. به نظرم آره حلاله. این کوه مترهورن یکی از معروف‌ترین قله‌های دنیاست، هم برای عاشقان کوهنوردی هم برای عکسبرداری. حتی یه سری میگن که اینجا تصویربرداری شده ترین کوه دنیاست. حالا دلیلش چیه؟ یکی این که اینجا میگن شبیه یه هرم فوق‌العاده صاف و عالیه، بجز اون گنبولی بغلش که می‌بینین بقیه‌اش خیلی خوب شکل یه هرمو داره که واقعاً یه شگفتیه توی طبیعت. همچنین از نظر کوهنوردی خیلی تاریخ جالبی هم داره، چون که خیلی از اسباب کوهنوردی برای فتح این قله اختراع شده برای اولین بار. یعنی یه چالش خیلی بزرگی بوده برای کوهنوردا که اینو بتونن فتح کنن. کوهنوردای خیلی زیادی تو این مسیر کشته شدن تا بالاخره تونستن این قله رو کشف کنن و توی این مسیر کلی اسباب جدید کشف شده که هنوزم داره استفاده میشه. به خاطر همین کلا شده یکی از معروف‌ترین قله‌های دنیا، هرچند که به اندازه مثلا قله‌های مثل دماوند و اورست و اینا ارتفاع نداره. توی همین چشماندازی که بهش میگن بهشت یخچال‌های طبیعی، چشمانداز داریم به خیلی دیگه از کوههایی که برای کوهنوردا خیلی برجستگی داره. هر کدومش یه اسمی داره. تمامش اینجا نوشته، کوههای مختلفی که از اینجا بهش چشمانداز داریم که مرتفع ترینش همین مترهورنه که 4478 متر داره. این یکی کوه کله کفتری که می‌بینین اسمش هست بریتورن. کفتری رو خوبه. راضی هم ازن. نگاه کن، جدی اینجا اسکی هم دارن میکنن. تو این هوا میتونی با لباس نازک بری اسکی کنی. خب دیگه بقیه‌اش خودشون میفهمن.
هم درست کردن که اینا رو میذاریم زیرمون و از توش سر بخوریم میریم پایین. بریم با هم سر بخوریم. حسین داره میره. برو. چقدر خوبه. خیلی خوب. برگشتیم به شهر محشر زرمت. اینم باز آقا درخته که دیشب تو تاریکی دیدیم. بریم آب پر کنیم. آره فقط این آب اون پایین رو دوباره نچرخونه بده بیرون دوباره. به چه شهر خوشگلیه واقعا. این ساختمونای خوشگل رو میبینی همه پشت کوه، یعنی اصلا هر طرف رو نگاه کنی خونه های خوشگل میبینی با کوه، خونه های چوبی یا مثلا یهو این ور یه ساختمون غیر چوبی با معماری خیلی قشنگ. فوق‌العاده جذابه. گفتیم که اینجا کلا وسیله نقلیه نیست، وسیله نقلیه بنزینی نیست. دلیلش اینه که اینا اصلا از قدیم از عمد این کارو کردن که آب و هوای این شهر رو سالم و پاک نگه دارن و الان هم تاکسیایی که اینجا می‌بینیم همه تاکسی‌های برقی هن. قبلا اینجا همش درشتگاه اصل رد می‌شده که الان ما ندیدیم، فکر کنم اونا رو دیگه جمع کردن. هوای اینجا فوق‌العاده تمیزه، اصلا نفس می‌کشی حال می‌کنی. جالبه چوپوناش این خانواده هن. شاهد راهپیمایی قوچان هستیم در شهر زرمت سوئیس. این پدیده‌ای که الان دیدین بهش میگن رژه بوزا و توی ماهای تابستون هر روز توی شهر زرمت اتفاق میفته. این چوپونا میان بوزاشون رو میبرن به اون طرف شهر که کلی چمنزار هست، اونجا میبرنشون برای چرا. بعد از ظهر که میشه ساعت 4-5 بعد از ظهر از همینجا رد میشن که برگردن خونه هاشون. و خب اینجا با اون که انقدر شهر توریستی هست ولی خب محلیای خیلی سنتی هم این دور و بر زندگی میکنن و اونا اولویت دارن به همه، به خاطر همین اجازه دارن بوزاشونو بگیرن از وسط شهر ببرن اینور اونور و خب توریستا هم حال میکنن دیگه. رژه بوزا رو میتونن تماشا کنن. من که اون وسط داشتم قلط میزدم لای بوزا. خیلی خدای خیلی باحال بود. باز رسیدیم به این مسیر سربالایی طاقت فرسای به سمت هاستلمون. بریم وسایلمون رو برداریم و بریم سمت شهر بعدی. این دفعه برای برگشت به ترمینال قطار یه دونه از این تاکسی برقی ها گرفتیم و دیگه ما رو مستقیم میبره اونجا، چون که پله زیاد داشت و سخت بود هم کردن ساکا. گفتیم دیگه این دفعه بگیریم اینو. یارو دوچرخه‌ای داشت میزد به راننده‌مون. قوطی کبریته در انتظار درهای بسته‌ای که باز شود.
بالاخره بعد از 3 بار قطار و اتوبوس عوض کردن و 4 تا مسیر مختلف رسیدیم به اینترلاکن. آره. رسیدیم به شهر زیبای اینترلاکن که یکی از محبوب‌ترین و زیباترین شهرهای کشور سوئیسه. اینترلاکن کلاً معنی لغویش میشه میان دو دریاچه. اینتر یعنی میان، لاکن هم یعنی دریاچه ها. و حالا میفهمید چرا 2 تا دریاچه فوق‌العاده زیبا دور و برشه، پر از طبیعت و زیبایی. حالا از همینجا شروع می‌کنیم مسیر رو. الان از قطار پیاده شدیم، میریم سمت هتل شکلات‌های سوئیسی و میریم که این قسمت از سفر رو هم در کنار شما شروع کنیم. هتلی که ما گرفتیم یه قسمتی داره برای کمپینگ، چادر زدن، یه قسمت داره برای هاستل و یه اتاقای خصوصی هم داره که ما اتاقای خصوصیشو گرفتیم که اسمش هم چیه؟ ریور لاج. آره ریور لاج. اینم از قسمت رودخونه. و این هم بالاخره اتاق ما کنار رستوران شماره 18. من فکر کنم اتاق ما منظره رودخونه داشته باشه. بعدن جلوش هم چادر زدن مردم. بفرمایید. این هم از اتاق خصوصی ما که یه دونه بانک بد داره. تختاش دوتش 2 نفره است. در واقع اتاق 4 نفره است ولی ما برای 2 تایی گرفتیم. چه جالب. آره خیلی بزرگه اینا. دستشویش اونجاست، چندین تا دستشوی مختلف هستش که میشه حالت عمومی داره، میتونیم با بقیه استفادهش کنیم. این اقامتگاهمون خیلی حس و حال باحالی داره. کلا انگار عملاً توی یک کمپ گراندیم که همه میان پیکنیک و کمپ و با کلی بند و بساط و اینا. ما به جای اینکه تو چادر بخوایم توی پلو میخوایم. ما اومدیم نشستیم توی حالت آلاچیقی داره، نشستیم غذامون رو خوردیم. من از همون سوپرمارکت اختاپوس خریده بودم. سالاد اختاپوس این آخراشه دیگه. ولی سالاد اختاپوس بود خوردیم و یه آبجو هم جاتون خالی میذارم به سلامتی همتون. یه بارون هم گرفت، واقعا حس قشنگی بود. بعد از این میریم استراحت میکنیم و میریم فردا برای ادامه ولاگ. اینم منظره صبحمون از کابینمون. آره خیلی منظره قشنگی داره. آره اینجا هم که کلی آدم کمپ کردن. این که طرف قشنگ کیسه خواب فضای آزاد خوابیده بیرون چادرش. جاذبه اصلی خود شهر اینترلاکن اینه که با این قطار قرمز بری بالا به چشمانداز شهر اینترلاکن به اسم هاردرکول. خود مسیر قطارش که فوق‌العاده زیباست و وقتی میرسی به اون بالا چشمانداز داری به هر 2 تا دریاچه‌ای که اینترلاکن بینشونه و همچنین به کوههای یانگفراو که مقصد اصلیمونه و بعد از این بهتون نشون میدیم.
این بالا یه رستوران هم داره که میتونی اونجا بشینی و با این مناظر زیبا غذاتو بخوری. رسیدیم به شهر گریندلوالد. اینجا شهریه که میان که ازش برن اون بالا برسن به پشتم اروپا. ما الان از طریق همین ایگل اکسپرس این تلکابینه وارد شدیم، رسیدیم اینجا. الان دیگه باید از اینجا به بعدش رو با قطار برسیم به بالای اروپا، به تاپ آف یوروپ. بالاخره رسیدیم به این ایستگاه یانگفراو. این مجتمع تفریحی که این بالا ساختن کلی جاذبه‌های مختلف داره که از طریق این تونل به هم دیگه وصل میشن. اینجا رستورانشه با ویوی یخچالای طبیعی، میشینن میخورن. توش هم هست رستوران کریستال. این سکویی که ما الان اومدیم بلندترین نقطه این مجتمعیه که روی این قله ساختن. حالا یه سری جاهاش هست میریم پایین که نزدیکتر به خود برفا راه بریم. بزرگترین یخچال‌های طبیعی کوه آلپ هم زیر پامونه به نام الش که حدود 23 کیلومتر طولشه. اینم از زیپلاینه. دلیل اینکه به اینجا میگن بام اروپا اینه که اینجا مرتفع ترین قسمت توی اروپا است که با وسیله حمل و نقل عمومی میشه بهش رسید. حالا یه ویژگی عجیبی که اینجا داره اینه که بین خیلی از جوونا معروفه که میان اینجا کامل لخت مادرزاد میشن، البته به اون ور میسن و از پشت عکس میگیرن. یه سری هم البته پرچم سوئیس میبندن دور پاشون که مثلا حالا پایین تنه یکم پوشیده بشه. حالا رسیدیم به قسمت بعدی این مسیر، الپاین سنسیشن اینجا اسمش. الان تاریک شد و دوباره روشن میشه. وقتی روشن میشه تلکابینه شروع به حرکت میکنه. ببین الان روز شد، تلکابینه
کردن. اینا قطارا دارن حرکت میکنن میرن برای خودشون. وای چقدر خوشگل درست کردن. اینجا مثل کوه ماترهورن یه دونه آیس پلس داره، میشه در واقع قصر یخی. آره اون یخ فرق کنه برای قبلیه رو توی بالاترین ایستگاه تلکابین دنیا بودیم، این دفعه تو بالاترین ایستگاه قطار دنیا میریم قصر یخیش رو میبینیم. اینجا دیگه دیواراش یخیه. قصر یخبندان خیلی گوگلیه، خیلی باش خاطرهای خوب دارم. اینجا رو بهش میگن گلیشیر پلاتو به خاطر اینکه دیگه این الان بالاترین نقطه‌ایه که اینجا میای و یه حالت سکوی طبیعی داره. بیا یخچالای طبیعی رو ببینید. اینجا هم کلی صف ملت وای میستن که با این قسمت عکس بگیرن با پرچم سوئیس. الان ابرا رفتن کنار، منظره کوه خیلی خوب مشخصه. فوق‌العاده است. اینم از پایان تور. اگه شما هم لذت بردین همین الان یه دونه لایک بدین که انرژی بگیرید. حالا رسیدیم به لاتربرونن و میریم که این آبشاری که از همین ایستگاه قطارش هم میتونی ببینی رو از نزدیکتر ببینیم. این یکی از معروف‌ترین آبشارهای سوئیسه. قبرستون لاتربروننه که فکر میکنم زیباترین قبرستونیه که تو کل دنیا وجود داره. آخه منظره رو ببین، کنار آبشار دور تا دورش هم کوه‌ها و صخره‌های زیبای کشور سوئیس. حالا میخوایم از این مسیری که ملت دارن توش میرن پیچ پیچیه برسیم به پشت این آبشار فوق‌العاده زیبای استابچ فالز توی لاتربرونن. اصلا آدم مخش سوت میکشه از این همه زیبایی. نگاه کن. دقیقاً این نقطهش برام نوستالژی بود. دقیقاً این آرزوی این قسمتی که قطره‌های آب میتونه بریزه رو سرمون و با خودم کشوندم تا سوئیس.
خیلی حال میده. اینجا هم باز دوباره از این کلیسا ساعتی ها داره. رسما هیچ شهر سوئیس نیست که یه دونه از اینا نداشته باشه. بریم سمت قطار بعدی. هنوز باید 2 تا قطار دیگه سوار شیم تا برسیم به زوریخ. همین الان از این قطاری که رد شد پیاده شدیم و وارد این شهر زیبا شدیم. از همین اول نگاه کنین چقدر این شهر دلانگیزه. بریم با هم دیگه گشت و گذارمون رو در سوئیس و اطرافش شروع کنیم و شما هم با ما همراه باشید. بزنه. ساختمان خوشگلی که همین الان پیاده شدیم اول از همه دیدیمش موزه ملی شهر زوریخه. ما الان ساعت 9 شب که رسیدیم دیگه داره کم کم تاریک میشه، ولی خوبه که هنوز یکم روشنه، یه ذره شهر رو میبینیم قبل از اینکه تاریک شه، ولی اصل ماجرا میمونه برای فردا. Lichter funkeln sanft im See, der Mond erhebt sich still und schön, Straßen flüstern leise, oh so klar. Zürich träumt und alles ist wunderbar. Brücken spannen sich wie goldene Bögen. خب حالا بالاخره علیرضا و نفیسه جون عزیز و بالاخره تونستیم که وقت بگذرونیم و دور هم باشیم. بچه‌ها خیلی خوشحالیم که بالاخره طلسم شکست. به سلامتی شما همگی فالورای عزیز. قربونه. خب بریم که یه شب خوب و به یاد ماندنی رو داشته باشیم بچه‌ها. خب بچه بگین کجا زندگی میکنی؟ دوبه زندگی. دوبه چند ساله؟ 2 ساله. 2 ساعتیه. دوست دارین راضی هستین از اونجا؟ آره خیلی خوبه. قبل از دیدن سوئیس. تا قبل دیدن سوئیس بود. منم اصلا انگار زندگی دگرگون شد بعد از دیدن این کشور. تازه میفهمم که چرا همه دنیا عاشق این کشور هستن. عالیه، خیلی خوبه. خب این غذایی که سفارش دادیم غذای محلی کشور سوئیسه که این قسمت این ترادیشنالش محلیشه. این با ترافله که با پنیر درست میشه و یه سری مخلفات دیگه. ترافل همون دنبال کوهیه. آره. یه قارچ کوهیه. اینجا الان برامون نونم آوردن. این نونا رو بعد بذارین داخل این سوپا به شکل سوپه در واقع و بخورین. اینم از اتاق ما در هتل آتر دیگه. اینم از تختمون. ریویوهاش خیلی خوب بود برای همین دیگه همین رو گرفتیم. اینجا قسمت سینکشه و دستشویش هم اون بره اونجاست. دستشویش فقط شیرده. میخوابیم امشب. فردا کجا میریم؟ زوریخ گردیاره. بله. ما رسیدیم به اتوبوس و قراره ما با دوستای عزیزمون. سلام. داریم با هم دیگه میریم کارخونه شکلات. آره همه گرسنه میخوایم بریم اونجا قشنگ یه دلی از اعضا در بیاریم. رسیدیم به خانه شکلات لیند، یکی از جاذبه های معروف شهر زوریخ. وای نمیدونی تو دل من چه میگذره. مثلا میخوام سریع حمله کنم به سمت شکلات‌ها. خانه شکلات لیند بزرگترین موزه شکلات دنیا است و بلندترین فواره شکلاتی دنیا هم توش قرار داره.
نفری 17 فرانک سوئیس یعنی حدوداً 19 دلار ورودی میگیرن و داخلش انواع و اقسام شکلات‌ها رو میتونی به صورت نامحدود امتحان کنی. من همینجا میمونم. نفیسه اومد شکلات کاراملی رو امتحان کنه. چطوره؟ نوش جان. منو فقط ول کنین اینجا. اینجا توی این اتاق 360 درجه تاریخ شکلات رو کلاً توضیح داده. 3500 سال قبل از میلاد مسیح توی آمریکای جنوبی شکلات بوده که بعد به تدریج میرسه به آمریکای مرکزی به گروه‌های مکزیکی. علاوه بر خوردن شکلات، اینجا در مورد تاریخ شکلات، مصرف اولیه‌اش توسط بومی‌های مکزیک و آمریکای مرکزی و پروسه رواجش تو اروپا هم یاد گرفتیم. پروسه تولید شکلات رو دیدیم و با انواع مختلفش آشنا شدیم. اگه شما هم به شکلات علاقه دارید، پیشنهاد میکنم ویدیوی کاملش رو توی بلاگ کاملتر شهر زوریخمون ببینید. حالا یه اوبر گرفتیم و اومدیم دفتر گوگل زوریخ که یکی از دفترهای اصلی گوگله. نگاه چقدر بزرگ مجتمعش. الان فکر کنم کل این ساختمان‌های دور و بر مال گوگل باشه. حالا حسین رفتش کارت مهمان برای همه بچه‌ها پرینت کردیم که بریم برای ممنون، دست شما درد نکنه. برای دوستانتون که راجع به این گوگل نمیدونید، حسین چون گوگل کار میکنه با بجش میتونه تمام آفیسای گوگل رو هر جا که در واقع دفتر گوگل داشته باشه رو بریم ببینیم و دلیل اینم که میریم میبینیم وقتمون رو میذاریم توی شهرهای مختلف یا کشورهای مختلف اینه که هر گوگلی به سبک اون کشور دکوراسیوناشو انجام میده و همچنین غذای محلی اون کشور رو هم میده. مثلا همین دکوراسیون سوئیسی رو اینجا نشون بده. به به زیبا. این قسمتشو ببینید، تلکابین درست کردن. تلکابینه شکل همین تلکابینایی که میبری بالای کوههای آلپ و ولی داخلش میتینگ روم میتونه باشه. میتونید یعنی بشین اینجا لپتاپتون رو بزنین و کار کنین. با مزه است. اینم خیلی خوشگله. آره. و اینم سرسره شیرینی. رسیدیم به سرسره معروف گوگل رو افتتاح کرد. حالا من میرم. حالا رسیدیم به آربوریتوم. اینجا یه دونه پارکه که تابستونا که هوا خوبه ملت میان برای آفتاب گرفتن و ورزش‌های زیر آفتاب. دست درد نکنه حسین جان، خیلی واقعا دلتنگتون میشیم.
خیلی خوب بود. قربونت برم. مرسی. خیلی قربان شما. به ما خیلی خوش شدید. ان شاءالله بازم با هم سفر کنیم. آره سفرهای بعدی با هم دیگه برنامه کاملش رو بریزیم. حتما کلی بایدتون خوش بگذره. مراقب باشید. همچنین. قربون شما. خوب بگردین بقیه روزتون هم بقیه سفرم خوش بگذره. به شما هم همینطور. قربونتون دلمون تنگ میشه. خداحافظ. قربونتون. یه با بچه خداحافظی میکنیم میریم به سمت مقصد بعدی. حالا آقای یاسر رو داریم در تصویر. آقای یاسر قراره که بقیه زوریخ گردیمون رو با ایشون باشیم و راهنماییمون بکنن و ببرنمون یه سری از جاهای دور و بر شهر و همچنین داخل شهر رو نشونمون بدن. یاسر جون چند ساله اینجا زندگی میکنی؟ 13 ساله. واو چقدر عالی. اتفاقا ما خیلی دوست داریم یه سری اطلاعات راجع به زندگی کلا توی سوئیس و شهر زوریخ ازتون بگیریم که احتمالاً به درد دوستانی که دارن ویدیو رو میبینن خیلی میخوره. من 2 سال توی اداره ایمیگریشن کار کردم. شاید اون تجربه ها به دردتون بخوره. درباره گردشگری نزدیک به 3 ساله که هر روز هر هفته برنامه‌های گردشگری و اجرا می‌کنیم، بیشتر برای ایرانیانی که هم از ایران میان هم از جاهای دیگه میان. چه درباره گردشگری چه درباره مهاجرت و زندگی فکر کنم گزینه بدی نباشه. چقدر عالی. بسیار عالی. سوار ماشین شدیم و داریم میریم سمت پهناورترین آبشار اروپا به نام آبشار راین و حالا تو راه گفتیم که با یاسر جون یه مصاحبه داشته باشیم و یه سری سوالات راجع به کلا زندگی و تشکیل خانواده توی سوئیس بپرسیم. یاسر جون همونطور که گفت 13 سال اینجا زندگی میکنه. میانگین اجاره خونه در حدود مثلا اینجا 50,000 فرانک یه دانشجو دکترا میگرفت در سال. مثلا میگم مدیر عامل بایر مونیخ بوده، مثلا اومده اینجا چند سال پیش بود دو رفت که 50 میلیون دلار چقدر برای فرار مالیات اومده اینجا پولاشو گذاشته. هنوزم که هنوز راه پیدا میشه قبول میکنم و میذارم به هیچ کی پاسخگو نیستم. خیلی ممنون. اطلاعاتشون عالی بود. زنده باشین. حالا اومدیم رسیدیم به آبشار راین که پهناورترین آبشار اروپاست و حدوداً 40-50 دقیقه با زوریخ فاصله داشت. حالا میریم ببینیمش. برو بریم. چقدر هم گاو داره. اینا همه نیمکتایی که اینجا گذاشتن به شکل گاوه. ایشون یکی از نمادهای کشور سوئیس هست. الان من شدم جزئی از نماد سوئیس. واو اینجا رو ببینید چه منظره. خدای من خیلی خفنه. حالا میخوایم سوار یکی از این قایقا بشیم و یه رو بریم توی آب. اصلا مغز آدم سود میکشه از زیباییش. خیلی خفنه. خب بریم سمت قسمت بعدی. دنی ما باید اول مسیر قرمز رو سوار شیم که ببرتمون یه ایستگاه دیگه و از اون ایستگاه مسیر آبی رو سوار شیم.
آبشاره از کجا میاد، به کجا میره، قضیهش چیه؟ این آبشار آب رود راین از جنوب شرق سوئیس، از کوههای آلپ اونجا، از یخچال‌های اونجا که آب میشن میاد، با پیوستن چندین رودخانه و پر آب شدن، با گذشتن از مرز اتریش و سوئیس، لیختنشتاین و سوئیس و با عبور از دریاچه بودنزه که بزرگترین دریاچه مشترک بین سوئیس و اتریش و آلمان هستش، دوباره مرز آلمان و سوئیس و تشکیل مرز فرانسه و آلمان و ورود به شهر استراسبورگ، گذشتن از کلن، دوزلدورف، ورود به هلند، یعنی رودیه که رو به شمال کره زمین اینجوری میره و با ریختن به دریای شمال در بندر روتردام تموم میشه. بعد از گفتین از سرچشمه آبهای شیرینه همش، چون از یخهای کوههای آلپ میاد، جزو آبهای شیرین محسوب میشه. خیلی هم عالی، مرسی. شدتش بیشتر میشه توی ماه می و جون یا همینجوریه؟ توی اواخر جون خیلی خیلی زیادتر شدتش. بله. بهترین زمان برای اومدن اینجا چه ماهیه؟ کلا برای سوئیس بهترین زمان اواخر ماه می، از وسط‌های ماه می تا اواخر ماه جون یا ژوئن هستش. مقصد بعدی که یاسر جون ما رو آورده اسمش هست اشتاین آم راین و یه شهر قرون وسطاییه که از همون زمان قرون وسطا 700-800 سال پیش همین شکلی بوده و همون شکلی مونده. اشتاین آم راین یعنی سنگی بر روی رود راین که رود راین رو می‌بینین. ما پس از اینکه خروش رود راین رو در آبشارهای راین دیدیم، حالا اینجا میتونید آرامشش رو ببینید و لذت ببرید با نقاشی‌های بسیار زیبا و باستانی. ورودی دهکده هستش که اینجا تاریخ 1367 دروازه شهر ساخته شده و بارها بعداً بازسازی شد. این ساختمونایی که میبینین همش پیچ و تاب داره، قشنگ بدنش انگار تاب داره، شیکم داره و اصلا اینا به خاطر قدمتشه. میگین چقدر 700-800 سال همین ساختمونا قدمت داره؟ 700-800 ساله. درسته که در کشورهای زیادی، حالا از جمله کشور ما، ساختمان‌های قدیمی خیلی قدیمی‌تر از این وجود داره، باستانی قدیمی‌تر از این وجود داره. جذابیت و جالبی این ساختمان‌ها اینه که هنوز با امکانات امروزی توش زندگی میکنن. چجوری اون موقع ساختن که ما بتونیم الان شوفاژش رو داشته باشیم، بعد از 800 سال آداپت کنیم، تطبیق بدیم با امکانات امروزی. چجوری درست کردن که ما تونستیم توش لوله کشی کنیم، پکیج ببندیم، وان بذاریم توش و خیلی چیزهای دیگه. این جذابه درباره این قدمت ها، وگرنه ساختمون های چند هزار ساله تو خیلی جاهای دیگه هستن، متاسفانه مثلا بلا استفاده. شهر بی نهایت زیباست. سری از این ساختمان روش نوشته مال چه سالیه، 1476 این یکی. بعد اون طرف ساختمون شهرداریشه. کلن این شهر واقعا شهر قرون وسطاییه، یعنی قرون وسطایی ترین شهریه که آدم میتونه بره ببینه و واقعا خودشو تو اون دوران حس کنه. احساس میکنه توش روح و جنم زندگی میکنه. دروازه این ساختمون رو نگاه کن، قشنگ احساس میکنی الان یه شوالیه با اسب از توش در میاد.
te. Adesso ti rivrò con te. Partirò. Paesi che non ho mai vissuto e veduto con te. Io te. Thank you, bravo. عجب صدایی داشت. Wow, such an amazing voice. Oh, thank thank you very you, much. thank you. آقا یاسر ما رو دوباره برگردوندن سمت مرکز شهر زوریخ و بهمون گفتن که کجا رو بریم ببینیم قبل از اینکه تاریک شه و بعد از اینکه تاریک شد و دیگه میریم که ادامه گردشمون، ولی متاسفانه دیگه با آقا یاسر خداحافظی میکنیم. اینجا از یاسر عزیزم خداحافظی میکنیم و دیگه میریم سمت جای دیگه. خیلی ممنون. فوق‌العاده بود. شکرم. خیلی حال دادیم. اطلاعات خیلی عالی بهمون دادی. خدا نگهدار. خداحافظ. حالا میخوام قسمت‌های اصلی مرکز شهر زوریخ که میان برای قدم زدن و لذت بردن از مناظر شهر بهتون معرفی بکنم. نگاه کنین قسمت اصلی مرکز شهر زوریخ مثل دو تا نیم دایره است، یکی این وره یکی اون وره که توسط این رودخونه مثل سیب از وسط دو نصف شده. اون طرف که میبینین اولد تاونشه، این طرف لیندنهوفه. حالا اولد تاونش یه دونه کلیسای خیلی قدیمی داره، من خودم همچین چیزی ندیدم تا حالا. این کلیسا مال سال 1200 خورده اوایل قرن 13 هم ساخته شده و هیچ وقت هم بازسازی نشده، یعنی یه سری رنوویشن داشته ولی اینکه مثلا یه تیکش کامل خراب بشه بازسازی شده باشه این اتفاق نیفتاده. میبینین که چه عظمتی داره، چقدر هم تر و تمیزه. حالا از همین اگه ادامه بدی بری اون طرف داخل اولد تاون قدم بزنی، بری اون طرف میرسی به دانشگاه زوریخ که یکی از دانشگاه‌های رتبه بالای دنیاست و کل مسیر رو از همین مرکز شهر قدیم زوریخ رد میشی و منظره‌های خیلی قشنگی می‌بینی. این طرف که گفتم لیندنهوفه، اینجا هم دو تا کلیسای خیلی معروف داره و یه دونه باغ داره و یه دونه خیابون داره که برای زندگی شبانه میرن توش قدم میزنن. زندگی شبانه خیلی زنده‌ای داره، باز اینجا هم برای قدم زدن خیلی خوبه. حالا ما می‌خوایم بریم هر دو طرف این دایره رو کشف کنیم قبل از اینکه تاریک شه. حالا ما قدم زدیمون رو از قسمت لیندنهوف شروع کردیم، نیم دایره چپیه توی نقشه و بعدش میریم سمت همون اولد تاونش، اونجا گشت و گذار ادامه میدیم. این برج ساعتی کلیسای سن پیتره که ساعتش بزرگترین ساعت روی برج در کل اروپا. این هم یه کلیسای ایونجلیکه. باز دوباره اینجا پارک سیتی ویوه، میای این طرف توی لیندنهوف میشینی و اون طرف اولد تاون رو میبینی. چه فاز باحالی هم داره، همه نشستن دارن هنگ اوت میکنن و معاشرت میکنن و حال میکنن.
که گفتم لیندنهوف و اولد تاون کلی پل همینجوری داره که از این ور میری اون ور. ما هم هی زیگزاگی از این پل‌های داریم رد میشیم میریم یه قسمت از این نیم دایره رو ببینیم، یه قسمت از اون نیم دایره رو ببینیم. الان دوباره داریم از سمت اولد تاون برمیگردیم سمت لیندنهوف. رندوم و اتفاقی داشتیم وسط شهر راه میرفتیم، یهو دیدیم یه مشت آدم داره همینجوری بالا پای میرقصن میپرن. من دیدیم نگاه کن قشنگ دارم رقص بالروم و رقص گروپایی میکنن. رقصای قدیمی اونم، آهنگای مثلا دهه 20 50 نمیدونم این حدودا. بریم ببینیم. الان دیگه ساعت 11 شبه و داریم توی این کوچه پس کوچه ها راه میریم که برگردیم هتل قبلیمون و وسایل برداریم بریم هتل جدید. از هتل آخرمون در زوریخ. خب واسه قیمت این چقدر بود؟ این هم $130 بود. $130 برای این یکی دیگه هم دیگه هتل یعنی هاستل و اینا اصلا نداره، همین که دیگه دستشوی همه خودشو داره دیگه قشنگ کیر و اینا هم نیستش. صبح شده وسایلمون رو برداشتیم که بریم سمت مقصد بعدی. الان رسیدیم به ایستگاه سارگانز، ایستگاهیه که نزدیک لیختنشتاینه و همچنین نزدیک کجا؟ دهکده هایدی. آره ما اینجا اومدیم که وسایلمون رو بذاریم توی لاکر که بتونیم با دست و بال بازتر این دو جا رو بریم و بعدش میریم سمت مونیخ و پاریس. وسایلمون رو گذاشتیم توی این لاکره، الان قشنگ با بال سبک میریم که دو تا مقصد باحال رو امروز بگردیم و بعد برمیگردیم اینا رو برمیداریم میریم سمت مونیخ. الان تو ایستگاه مینفیلد هستیم، ماینفیلد که اونجا نوشته و اینجا هم مثل همه جا از این فواره‌های آب هست مثل همه جای سوئیس. این شهری است که دهکده هایدی توشه. از ایستگاه قطارش سوار این اتوبوس میشیم و یه مقدار از مسیر رو با اتوبوس بریم بهش باید راه بریم تا برسیم به دهکده. ظاهرا رسیدیم به دهکده هایدی، همینجا با پدر بزرگش زندگی میکرد. خوش اومدید به دهکده هایدی. بریم با هم این دهکده رو در کشور سوئیس ببینیم. اینجا اصل دهکده‌ایه که داستان هایدی رو از روش درست کردن. توی کشور سوئیس نزدیک کشور لیختنشتاین و امروز می‌خوایم بریم اول تور دهکده هایدی رو بهتون بدیم و بعدش میریم کشور کوچولوی لیختنشتاین. کشور من خوش آمدید، کشور لیختنشتاین. ولی این کشور لیختنشتاین تنها کشوری که هنوز قدرت اول خانواده سلطنتیه. اندازه‌ش هم که گفتم اندازه کرج.
هایدی معروف به معروفترین دختر سوئیس و کارتونا و فیلم‌های زیادی به بیش از 50 زبان مختلف ازش ساخته شده یا دوبله شده. برای خیلی از ایرانی‌ها هم نوستالژیکه. این دهکده رو انقدر زیبا ساختن که آدم رو میبره به دنیای کارتون. کدومتون رو باید تنبیه کنم؟ میگه من. دیدی اونجا هم برگشت گفت من. It was you. You were the guy. Right? که چقدر خوب میشد اگر پیتر هم حواسش روی کلاس بود و گوش میداد. پیتر! بله. حواست کجاست بدی؟ من حواسم بود آقا باور کنی حواسم بود. من فکر نمی کنم. چرا گیر آوردی؟ وای فانوسه رو ببین چقدر قدیمیه. پیشنهاد میکنم ویدیوی کاملش رو توی کانالمون ببینید و توی همون ولاگ کشور کوچولوی لیختنشتاین رو هم نشون دادیم که فقط 40,000 نفر جمعیت داره و یکی از کوچکترین کشورهای دنیاست. شب که قرار بود از لیختنشتاین برگردیم به سارگانس سوئیس و از اونجا بریم مونیخ، به قطار مونیخ نرسیدیم و مجبور شدیم یه مسیر جدید و پیچیده پیدا کنیم که تازه براش رزرویشن هم نداشتیم و دیگه رفتیم ببینیم که چی میشه و چی کار میکنیم. اتفاقی که آخر افتاد تونستیم تو همون قطارهایی که بعد ازش میرفتیم مونیخ جا بگیریم، با اون که رزرویشن نداشتیم و نوشته بود اجباریه، ولی فهمیدیم که اون اجباریه برای اون تختاشه، چون این قطاره از ایناست که توش میخوابی و هر کدوم یه دونه واگن داره که صندلیای اینجوری داره که روش میشی. از اون شهری که بودیم تو سوئیس رفتیم اتریش، شهر سالزبورگ، بعد الان داریم از سالزبورگ میریم مونیخ. در واقع اومدیم عرض آلمان رو طی کردیم اومدیم اتریش، حالا داریم برمیگردیم میریم مونیخ. تو هر دو تاش هم تونستیم جا بگیریم. این یکی کابینش از این 6 نفره هاست، اون طرف کابینای تختی داره دیگه. حالا بالاخره بعد از پیچ و خم پیدا کردن مسیر ساعت 5:30 صبح میرسیم مونیخ. یه نفرم پیشمونه ولی بقیه کابین مال خودمونه. Buongiorno. Mi scusi. رسیدیم به اطراف شهر مونیخ در کشور آلمان. همینجا دیگه ولاگو تموم میکنیم. اگه دوست داشتید از این ویدیو لذت بردید به همون یه لایک بدین که انرژی بگیرید. تا ولاگ بعد بدرود.